مولوی عبدالکبیر وزیر مهاجرین حکومت طالبان میزبان محمد رضا بهرامی مدیر کل آسیای جنوبی وزارت امور خارجه ایران بود. در این نشست که با حضور علیرضا بیکدلی سفیر ایران در کابل برگزار شد، دو طرف درباره وضعیت مهاجرین افغان در ایران، مسائل تجاری و همکاری‌های فنی و انسانی گفتگو کردند. بر اساس بیانیه وزارت مهاجرین حکومت طالبان، بهرامی ضمن قدردانی از همکاری افغانستان در مسائل مهم منطقه، اعلام کرد که ایران برای شهروندان افغان 200,000 ویزای کاری صادر خواهد کرد. وی افزود تهران در زمینه حل مشکل اقامت غیرقانونی افغانها و آموزش نیروی کار همکاری خود را با کابل ادامه می‌دهد. همچنین بهرامی با اشاره به تنش‌های اخیر میان افغانستان و پاکستان نیز اعلام کرد که ایران در صورت تمایل افغانستان آماده میانجیگری میان کابل و اسلام آباد برای حل اختلافات است. مولوی عبدالکبیر نیز ضمن قدردانی از اقدامات ایران تأکید کرد که کشورهای میزبان باید در قبال مهاجرین افغان مدارا کنند و از وارد شدن خسارت به دارایی‌های آنان خودداری نمایند. وی افزود که امارت اسلامی افغانهای مقیم خارج را برای بازگشت به کشور تشویق می‌کند، اما اخراج اجباری آنها را نمی‌پذیرد. وزیر مهاجرین حکومت طالبان همچنین خاطر نشان کرد که خاک این کشور علیه دیگر کشورها استفاده نمی‌شود و مشکلات منطقه‌ای بهتر است با همکاری علمای دینی و دیپلماسی حل شود. پیش از این نیز علیرضا بیکدلی سفیر ایران در کابل و عبدالمندان عمری وزیر کار و امور اجتماعی افغانستان طی دیداری رسمی درباره گسترش همکاری‌ها در حوزه اشتغال و امور اجتماعی گفتگو کرده بودند. در این دیدار دو طرف به تفاهم اولیه‌ای دست یافتند که بر اساس آن اتباع ایران و افغانستان می‌توانند با اخذ مجوزهای کاری از کارفرمایان به صورت قانونی در بازار کار کشور مقابل فعالیت کنند. بر این اساس ویزا و اقامت قانونی بر مبنای مجوزهای صادر شده برای کار فراهم خواهد شد. بازگشتی نداریم. طرح همچنان ادامه داره، روزانه داره انجام میشه، به خاطر اینکه آمادگی در مرز وجود داره و بحرانی عملاً صورت نگرفته، شاید مردم متوجه نمیشن. این طرح ادامه دارد تا ما به مرز 3 میلیون افراد غیر مجاز برسیم. رئیس مرکز اتباع و مهاجرین وزارت کشور طرح بازگشت اتباع خارجی به سوی هدف 3 میلیونی ادامه دارد. توقف صدور کارت آمایش جدید و بسته شدن پرونده پناهندگی افغانها. نادر یار احمدی رئیس مرکز امور اتباع و مهاجرین خارجی وزارت کشور در حاشیه یک مراسم در مورد وضعیت اتباع خارجی و طرح‌های مرتبط با آنها سخن گفت و از ادامه طرح بازگشت اتباع خبر داد که هدف آن رسیدن به مرز 3 میلیون افراد غیر مجاز است. یار احمدی با رد وجود مرحله دوم بازگشت تأکید کرد که این طرح به صورت مستمر در حال اجراست و تا به امروز 1,420,000 نفر از کشور خارج شدند. وی تصریح کرد که هدف این طرح خروج 3 میلیون فرد غیر مجاز از کشور است و علیرغم عدم وجود بحران آشکار در مرزها، طرح با جدیت پیگیری می شود. رئیس مرکز اتباع وزارت کشور با انتقاد از فشارهای آمریکا و ادعاهای حقوق بشری به کاهش میزان کمک به سازمانهای بین المللی اشاره کرد، اما متعهد شد که ایران معطل این مسائل نمیماند و حمایت از اتباع و مهاجرین خارجی را ادامه خواهد داد. نادر یار احمدی با بیان اینکه صدور کارت آمایش جدید متوقف شده است، توضیح داد کارت آمایش یعنی فرد باید پناهندگی بگیرد. وی افزود به دلیل موقعیت خاص افغانستان موضوع پناهندگی و پرونده آن به صورت عام بسته شده است و پناهندگی اعطا نمی شود. یار احمدی ابراز امیدواری کرد که دولت سرپرست افغانستان همکاری کند تا اتباع بتوانند گذرنامه بگیرند و ایران بتواند همانند رویه‌های بین المللی به افراد دارای گذرنامه اقامت اعطا کند. وی با اشاره به جمعیت 6 میلیونی اتباع در ایران گلایه‌مند بود که زیرساخت‌های کشور نمی‌تواند به این تعداد خدمات رسانی کند و ابراز امیدواری کرد که تعداد کاهش یابد. او همچنین به مشکلات قطع شدن سیم کارت هایی که به نام اتباع صادر شده اما استفاده نمی‌شوند اشاره کرد.
یار احمدی اعلام کرد که طبق نامه اخیر بانک مرکزی استفاده از کارت‌های موقت در تمام بانک‌ها برای انجام خدمات اعلام شده است. همچنین در اعطای تسهیلات تفاوتی بین افرادی که کارت موقت یا کارت آمایش دارند وجود ندارد. در خصوص دفترچه‌های اقامت 1 ساله‌ای که مشکلات نامشخصی در آنها به وجود آمده بود، رئیس مرکز اتباع گفت اینها دارد بررسی می شود و تعدادشان هم نزدیک به 10,000 تا هست. آنها بررسی می شود، حل می شود. یار احمدی در پایان با اشاره به تعامل دولت و مجلس ابراز امیدواری کرد که در نیمه دوم سال یک خبر خوشحال کننده برای همه خارجیانی که وارد کشور می شوند از تصویب یک قانون جدید اعلام شود. او تأکید کرد که این قانون که می تواند برای عده‌ای تلخ و برای عده‌ای شیرین باشد، نحوه برخورد با این افراد را بر اساس قانون تعیین خواهد کرد. اطلاعیه مهم درباره دریافت معرفی‌نامه دانش آموزی برای دارندگان دفترچه اقامت. بررسی 3 وضعیت متقاضیان و مراحل اقدام در دفاتر کفالت. در راستای تسهیل روند ثبت نام دانش آموزان مهاجر و اتباع خارجی در مدارس کشور، سازمان امور اتباع مهاجرین خارجی شرایط دریافت معرفی‌نامه دانش آموزی برای دارندگان دفترچه اقامت را در قالب 3 وضعیت مشخص اعلام کرده است. این اطلاعیه با هدف شفافسازی فرآیندها و جلوگیری از سردرگمی متقاضیان منتشر شده است. وضعیت اول: افراد فاقد ثبت نام در سامانه اتباع. این گروه شامل افرادی است که تاکنون در سامانه اداره کل امور اتباع ثبت نام نکرده‌اند. فاقد اثر انگشت، عکس و کد یکتایی شناسایی هستند. این افراد می توانند با مراجعه به دفاتر کفالت و ثبت دفترچه اقامت خود پس از انجام مراحل شناسایی شامل انگشت‌نگاری و عکسبرداری نسبت به دریافت معرفی‌نامه دانش آموزی اقدام کنند. وضعیت دوم: دارندگان سابق برگه سرشماری و نامه خروج قبل از 15 شهریور ماه 1404. افرادی که پیشتر دارای برگه سرشماری بودند و تا تاریخ 15 شهریور ماه 1404 به دفاتر کفالت مراجعه کرده و نامه خروج دریافت کرده اند، اکنون با داشتن دفترچه اقامت واجد شرایط دریافت معرفی‌نامه دانش آموزی هستند. این گروه نیز باید دفترچه اقامت خود را در سامانه ثبت کنند تا فرایند صدور معرفی‌نامه انجام شود. وضعیت سوم: افراد با نامه خروج پس از 15 شهریور ماه 1404 یا فاقد اقدام. این دسته شامل افرادی است که پس از تاریخ 15 شهریور ماه 1404 اقدام به دریافت نامه خروج کرده اند یا هنوز هیچ اقدامی انجام نداده اند و در حال حاضر هم برگه سرشماری و هم دفترچه اقامت دارند. متاسفانه در شرایط فعلی امکان صدور معرفی‌نامه دانش آموزی برای این گروه وجود ندارد و لازم است منتظر اطلاعیه‌های بعدی باشند. توصیه مهم: پیش از مراجعه به دفاتر کفالت، متقاضیان محترم باید وضعیت خود را با دقت بررسی کرده و از تطابق شرایطشان با یکی از 3 وضعیت فوق اطمینان حاصل کنند. این اقدام موجب تسریع در روند رسیدگی و جلوگیری از اتلاف وقت خواهد شد.